یه مسئله مهمی که وجود دارد که بنده بارها تکرار کردم، مسئله اقتدار نیروی انتظامی است. نیروی انتظامی در مسئولیت خود که ایجاد امنیت است، مظهر حاکمیت جمهوری اسلامی است. یعنی جمهوری اسلامی که جزء وظایفش این است که در جامعه امنیت ایجاد کند، امنیت اخلاقی، امنیت اجتماعی، همونطور که شرح دادیم اینا جزء وظایف ماست، جزء وظایف جمهوری اسلامی است. نمیتونیم اینها رو رها کنیم. مظهر این امنیت و عامل وسط میدان این امنیت عبارت از نیروی انتظامی شما هستید. بنابراین بایستی اقتدار داشته باشید، باید بتوانید مقتدرانه عمل کنید، با قاطعیت باید بتوانید عمل کنید. منتها نکته کار این است که اقتدار را با ظلم نباید اشتباه کرد. اقتدار را با حد و مرز نشناختن و بی‌مهار حرکت کردن نباید اشتباه کرد. اینی که حالا مثلا فرض کنید در بعضی از کشورها، فرضاً در آمریکا، پلیس خب بله خیلی مقتدره، آدم‌های عضلانی رو هم نشون میدن توی پشت دوربین‌ها و اینها که اینا به عنوان پلیس آمدن وسط میدان رو دارن قبض و بسط میکنن. خب بله، لکن میزنن بیگناه ها رو میکشن. کسی رو به عنوان اینکه این میخواسته اسلحه بکشه میزنن 15-16 تا گلوله پدرش رو در میارن، نابودش میکنن. این اقتدار مطلوبی نیست، اقتدار همراه با ظلمه. این اقتداری است که در نهایت ایجاد امنیت نمی کند، ایجاد ناامنی میکنه. خود این میشود عامل ناامنی. بعدم که میرن دادگاه هم اینا رو تبرئه میکنن که میشنوید دیگه این قضایایی که امروز متاسفانه در دنیای بی اعتنای به ارزش‌های معنوی این چیزها متاسفانه امروز خیلی زیاده که مشاهده میکنید که حالا در آمریکا که حالا به اصطلاح رئیس جمهور هم یه سیاه‌پوست، این بامزه اینجاست، در عین حال نسبت به سیاه‌پوستان این حالات داره، این کارا داره انجام میگیره. به مناسبت اینکه یک روزی بردهداری را یک شخصی رئیس جمهوری حذف کرده است جشن میگیرن که حالا اونم محل اشکاله، اونم محل ایراد اساسی است. یعنی ابراهام لینکلنی که میگن این رو حذف کرده است، این بر حسب دقت‌های تاریخی که کسانی کردن واقعیت قضیه این نیست. مسئله حذف بردگی نیست. مسئله شمال و جنوب بود و جنگ‌های دامنه‌دار و ریشه‌دار چند ساله شمال و جنوب آمریکا و بحث دعوای بین زمینداری و کشاورزی از یک طرف و صنعت از یک طرف. دعوا سر این حرفا بود. بحث این نبود که حالا واقعا به خاطر احساسات انسان دوستانه حالا برای این جشن میگیرن، اما در همون حال سیاها مورد ظلم قرار میگیرن، مورد بی‌اعتنایی قرار میگیرن، مورد تحقیر قرار میگیرن. بعدم که جانشون این جور اقتداری در مورد پلیس مطلوب اسلام نیست، مطلوب ما نیست. نه، ما اینی که بیاییم و حالت عرض کنم که شکل به صلاح بازی سینمایی و هالیوودی بدیم به کار پلیس و خودمون توی خیابان، این رو نمیپسندیم. ما میخوایم کار به معنای واقعی کلمه انجام بگیره، یعنی قاطعیت، اقتدار، در این حال با عدالت، با مروت، با ترحم، یک جاهایی بایستی با ترحم همراه باشه.